اول کامیابیتون به این سمستر تبریک میگم. امیدوار هستم که از قرنطین بسیار خوب استفاده کرده باشین. دو اصطلاح را میخوایم اول واضح بسازم براتون. سیستمیک اناتومی داریم، ریجیونال اناتومی. فعلا در دنیا سیستمیک اناتومی کس نمیخوانن. سیستمیک اناتومی طوری بود که دفعه مکمل عضلات خوانده میشد، استخوان‌ها خوانده میشد، اوعیه خوانده میشد، شرايين خوانده میشد، وریدها خوانده میشد به این شکل. فعلا در دنیا ریجیونال اناتومی خوانده میشه. ریجیونال اناتومی، اناتومی ناحیوی، ناحیه به ناحیه. هر ناحیه را که شما میخوانین، استخوان، ورید، شریان، عصب، عضلات مکمل. کورس پالیسی ما در این سمستر طوری است که در مجموع در اناتومی اول براتون تشریح کنم. بدن از نظر ریجیونال اناتومی بدن مکمل به 7 بخش ما تقسیم میکنیم. خب تصور کنید دکتر با هید اند نک یک بخش است، هید اند نک یک بخش است. اپر لمب بخش دوم است، دوم. توراکس بخش سوم، ابدومن چهارم، پلویس پرینیوم پنجم، لاور لمب ششم و یک قسمتی که باقی ماند. شما فکر کرده برین که قسمت باقی ماند چی است؟ باز براتون میگم هید اند نک یک بخش، اپر لمب دو بخش، توراکس سه بخش، ابدومن 4 بخش، پلویس پرینیوم 5 بخش، لاور لمب 6 بخش و یک بخشی که باقی مانده. ترنک خو گفتیم که ترنک تن است، شامل توراکس، ابدومن و پلویس است. بخشی که باقی مانده عبارت از چیز؟ بک است. بک است. خوشبختانه شما بخش معالجوی هستین، تمام این قسمت ها را با جزئیات میخوانید. یعنی استوماتولوژی وارد 2 سمستر خلاصه نمیشه. کورس پالیسی طوری است که در این سمستر شما اپر لمب، بک و لاور لمب مکمل میخوانید. چند بخش میخوانید؟ 3 بخش. اپر لمب، بک و لاور لمب. بعد از این سمستر بعدی مکمل ترنک تنه که شامل توراکس، ابدومن، پلویس پرینیوم است. این در سمستر چندم میخوانید دکتر صاحب؟ سمستر 4 میخوانیم. سمستر 4 میخوانیم. سمستر 5 دکتر صاحب، سمستر 5 چی میخوانیم؟ هید اند نک میخوانیم. هید اند نک میخوانیم. خب در این سمستر پس چی شد؟ چیزایی که شامل بخش ما شماست اپر لمب، بک، لاور لمب است. این حالا باز اپر لمب هم از نظر ریجیونال اناتومی به چند بخش تقسیم میشه. اپر لمب از نظر ریجیونال اناتومی به چند بخش تقسیم میشه. بخش اول شولدر ریجین است. شولدر ریجین. با تعقیبش آرم است، با تعقیبش البوز، فور آرم است و مکمل هند که رست شامل هند است. رست شامل هند است، از یادتان نره. شولدر ریجین، آرم، البو، فور آرم و هند. یک بخش، 2 بخش، 3، 4، 5 بخش. 5 بخش مورد مطالعه قرار میگیره. خب اگر شولدر ریجین شروع کنیم، شولدر ریجین چند استخوان در شولدر ریجین ما داریم؟ 3 استخوان بسیار مهم: کلاویکل، سکاپولا و هومرس. یک قسمتی از هومرس البته در شولدر ریجین. ببینید شولدر ریجین شامل کلاویکل، سکاپولا و هومرس است. خب 3 استخوان در این قسمت مورد مطالعه قرار میدیم. استخوان اول ما چی است؟ کلاویکل است. کلاویکل استخوان اول است. این که کلاویکل چی معنا؟ معنای کلاویکل کلید است. کلید. کلیای سابق اما تو کلان بود، به این شکل در قلف منداختن. واز میگم 100 سال، 200 سال، 300 سال پیش برتر میگم. کلاویکل به معنای کلید است. از جمله لانگ بوناست، استخوان‌های طویل است. شکل چی داره؟ شکل اس داره. اس شکل اس داره. خب دکتر صاحبا، کلاویکل در 2 بخش مورد مطالعه قرار میگیره.
کلاویکل در دو بخش مورد مطالعه قرار میگیرند. یکی قسمت 1/3 ثلث مدیال است، 1/3 ثلث لترال است و 2/3 مدیال. مدیال و لترال چی مانند دکتر صاحب؟ شما حتما خواندین. یک پلان داریم به نام پلان ساجیتال. بدن به دو قسمت راست و چپ تقسیم میکنه. هر چیزی که به این خط وسط نزدیک باشه میگیم مدیال، هر چیزی که دور باشه میگیم لترال. اناله اینی قسمت 2/3 کلاویکل که به خط وسط نزدیک است برش میگیم مدیال. 1/3 آخریش که از خط وسط دورتر است برش میگیم لترال. خب قسمت لترال بسیار ساده است. چی سادگی داره؟ شما همی که نظر پرتین میفهمین که دو سرفیس داره، سوپریور و انفریور. شکل فلت داره، مثل چی وارست؟ مثل صفحه وارست، یک صفحه وارست. شکل گرد نیست، صفحه وارست. کمی ببینین چند قسمت میبینین؟ دو قسمت. superior surface inferior surface چی مونو؟ surface ستوایی سطح توایی. دو سرفیس لري، یو superior surface ده یو inferior surface ده. دو سرفیس. ما یک چی داشتیم؟ پلان داشتیم، برام پلان ترانسورس. هر چیزی که از اون پلان بالا بود superior، هر چیزی که پایین بود inferior. حالا چی میشه؟ superior این میشه inferior. خب بعد از اون داریم باردر. شما ببینید دکتر با یک باردر در قسمت پیشوی است، یک باردر هم در قسمت پشت سر. چند باردر میشه؟ دو باردر. آنتریور باردر شما کمی ببینید، آنتریور باردر و پوستریور باردر. خب آنتریور و پوستریور اصطلاحش چی مونا؟ دکتر صاحبا یک پلان داریم به نام کورونل. بدن به دو قسمت آنتریور و پوستریور تقسیم میکنه. هر چیزی که در آنتریور ازی باشه به نام در قدام ازی باشه به نام آنتریور، هر چیزی که در خلف باشه به نام پوستریور. خب این میشه آنتریور، این میشه پوستریور. بسیار ساده. کلاویکل چی مونو؟ کلی. چند قسمت مورد مطالعه قرار میگیرن؟ در دو قسمت. کدام حصه است؟ ثلث لترال است و 2/3 مدیال است. در ثلث لترال چی داریم؟ دو سطح داریم، دو باردر داریم. دو سطح ما کدام سطح است؟ superior surface inferior surface. superior surface و inferior. و دو باردر داریم، آنتریور و پوستریور باردر. خب آیا غیر از این ساختمان دیگه چیزی وجود داره؟ شما می‌بینید که در این قسمت یک برآمدگی خرد موجود است. یک برآمدگی خرد و به تعقیبش یک خط. در این قسمت 2/3 لترال دو چیز دیگر را یاد می‌گیرید. یکی کانوید توبرکل است. کانوید چی مونو؟ مخروط. انت یک شکل است. خب مارکر پرماننت از خاطر نوشته نکردم، رسم نکردم، باز براتون میگم. اینی قسمت خط است به نام ترپزوید لاین. این قسمت های برآمدگی چی اهمیت داره که ما بخوانیم؟ چرا بخوانیم؟ به خاطر از این قسمت ها را میخوانیم که در این قسمت ها یک تعداد لیگامنت و یک تعداد عضلات چی میشه؟ استکاز پیدا میکنه، وصل میشه. کانوید لیگامنت در این قسمت وصل میشه. این قسمت چی است؟ کانوید توبرکل است و این ترپزوید لاین است. خلاصه قسمت لترال کلاویکل سه چیز یاد میگیریم. یک سرفیس. چند سرفیس داره؟ کدام؟ inferior. دو باردر داره، آنتریور پوستریور. و دو قسمت مهم دیگه داره به نام کانوید توبرکل ترپزوید لاین. این همه قشد قسمت کلاویکل لترالش خلاص. 2/3 مدیالش در نظر اگر بگیریم، 2/3 مدیالش که البته از این قسمت شروع میشه تا این قسمت ختم میشه. 2/3 مدیال ازی دکتر صاحبا مثل چی وارست؟ مثل مارکر واره، باردر ندارن. اگر شما این مارکر رو ببینین باردر پیدا کرده میتونیدش؟ باردر نداره. باردر پیدا کرده نمیتونیم. باردر نداره.
نداره، بلکه چی داره؟ سرفیس ها داره. یک قسمتی که در بالاست سوپریور سرفیس، انفریور سرفیس، آنتریور سرفیس، پاستریور سرفیس. 4 سرفیس داریم. 4 سرفیس داریم و در قسمت سفلی ازی یک چی داریم؟ یک میزابه داریم. میزابه چی مونو؟ گروف به معنای چی؟ جویک. یک گروف داریم به نام سبکلاویان گروف. پس قسمت 2/3 مدیالش بسیار ساده بود. در 2/3 چی یاد میگیرین؟ یک سرفیس یاد میگیرین و یک هم گروه. یک سرفیس یک گروه. یک سرفیس ادم چیست؟ سرفیس هاش یاد میگیرین و گروهش. سرفیس ها کدام سرفیس هاست؟ آنتریور، پاستریور، سوپریور، انفریور. و در انفریورش باز چی قرار داره؟ سبکلاویان گروف. بر علاوه دکتر با 2 نهایت داره. میبینین یک نهایت، 2 نهایت. نهایت چی مونو؟ قسمت اخیر، اند، آخرانه قسمت. یا lateral end یا medial end. lateral end تا acromial end وایو. acromial end. ولی acromial زکه چی؟ acromian سره نجده ده. acromial end. بل end تا سوایو external end. ولی external وایو زکه چی؟ استرنوم سره نجده ده. استرنوم سره نجده ده. خب کلاویکل خلاص شد. باز میایم درسای کلاویکل رو جمع میکنیم. کلاویکل به معنای کلی، شکل اس، لانگ بون، 2 نهایت داره، اکرامیال اند، استرنال اند که به نام میدیال اند و لاترال اند هم یاد میشه. بعدش در 2 قسمت مورد مطالعه قرار میگیره. قسمت 1/3 لاترال، 2/3 میدیال. 1/3 لاترال 3 چیز دودانه‌ای رو یاد میگیریم. کدام چیز دودانه‌ای؟ یا سرفیس، 2 سرفیس، سوپریور سرفیس، انفریور سرفیس. 2 باردر، آنتریور او پاستریور. 2 استراکچر یا ساختمان، یا کانوید توبرکل او یا ترپیزوید لاین. 2/3 میدیال ازی شامل کدام ساختمان است؟ سرفیس و گروف. سرفیس ها سوپریور، انفریور، آنتریور، پوستریور و گروفش سب کلاویان گروف. درس ما در مورد چی؟ در مورد کلاویکل که درس کلاویکل همینجا به پایان رسید. Motion Array.